चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। ببین آقا، موقعیت خونتون خیلی عالیه، خونتون هم خیلی قشنگه قربان. من تمام تلاشمو میکنم که بیشتر از تقاضاتون مشتری خوب پیدا کنم. اگه اینجوری بشه که خیلی بهتره، اما من میخوام برم آمریکا. برای همین لطفاً سعی کن هر چه سریعتر این خونه رو به فروش برسونی. داداش، میخواین برین آمریکا؟ آره، من تصمیم گرفتم که از اینجا برم. اما آخه چرا؟ واسه این که من دیگه کیو دارم؟ این چه حرفیه که میزنین؟ پس من امیدوار باشم که شما زودتر این خونه رو میفروشین. آره انشالله. میتونم طبقه بالا رو هم ببینم؟ گفتین طبقه بالا؟ طبقه بالام همین جوریه. اگه یه بار میدیدم خوب میشد. باشه، ولی هر وقت خریدار آوردین میتونین ببینینش، نگران نباشین. درسته، انشالله به زودی میبینمتون. حتما. ممنونم. داداش، شما تصمیم گرفتین خونه رو بفروشین، بعد به هم چیزی نگفتین؟ چون لازم ندونستم. به این فکر کردین اگه این خونه رو بفروشین و برین من کجا برم؟ ببین سعید، بعد فروش این خونه یه رقم خیلی خوب گیرت میاد و تو با پول این خونه میتونی یه خونه مناسب برای خودت بخری. یه جای غریب با دختر جوونم؟ منم دارم با دختر جوونم میرم توی یه کشور غریب سعید. ببینین داداش، شما فرازو دارین که خدا عمرش بده، اون هم مراقبتونه و هم کنارتون، اما من دختر جوونم و بردارم و برم باهاش یه جای غریب؟ آخه این درسته؟ اگه نحسی ویدا باعث مرگ سائمم نمیشد، الان سائمم پیشم بود و می اومد. نحسی ویدا علت مرگ سائم؟ داداش سعید چطور میتونه همچین کاری کنه؟ بدون پرسیدن از ما چطور میتونه خونه رو بفروشه وقتی نصف این خونه سهم ما هم هست و ما سهممون رو بفروشیم یا نه مربوط به خودمونه. ما چه بخوایم چه نخواهیم باید این خونه رو بفروشیم زینب. چرا باید بفروشیم؟ چون داریم طبقه بالای همین خونه زندگی میکنیم. آره درسته. بس سر جامون میمونیم اونا هم برن خونه‌شون رو بفروشن یا اجاره بدن. منطقی باش زینب، لجبازی بیفایده است. یعنی چی لجبازی بیفایده است؟ خودم با داداش سعید حرف میزنم. مامان ها، ولش کنین. چرا ول کنم؟ اول ما رو غریبه دونستن، از رفتن به خونه‌شون منع کردن و حالا اینجا رو هم میفروشن، سهم ما رو هم میفروشن. اینا تصمیم گرفتن ما رو از خونه بیرون کنن. مامان، وقتی اونا ما رو از دلشون بیرون کردن دیگه چه فرقی میکنه این خونه باشه یا نه؟ ولی ما کجا بریم؟
مامان، زمین خدا خیلی بزرگه. بالاخره یه جایی میریم. ببین زینب، ویدا درست میگه. ما باید هرچه زودتر از اینجا بریم. اینا چقدر سنگ دل شده. هنوز حتی عده ویدام تموم نشده و اینا مامان، اونا حتی غم منم نفهمیدن. چرا باید عدم براشون مهم باشه؟ ببینین داداش، شما فرازو دارین که خدا عمرش بده، اون هم مراقبتونه و هم کنارتون. اما من دختر جوونم و بردارم و برم باهاش یه جای غریب. آخه این درسته؟ بفرمایید آقا، بفرمایید. خب همه جا رو خوب و با دقت دیدین که یه وقت خدایی نکرده اشیای گرونی جا نذاشته باشین. برای من گرونترین چیز اون خاطراتی هستن که به این خونه وابسته است. فقط اونا رو نمیتونم ببرم و دیگه هیچی. اشیای گرونی پیش من فقیر نیست. خدا بهتون خونه بهتری عطا کنه. آمین. انشالله. بریم زینب، بریم ویدا، بریم دخترم، بریم عزیزم. عمو جان، حلالم کنید.
زینب بیا دیگه، بشقابارم بیار. غذای مورد علاقتو گرفتم. اومدم. راستی ویدا کجاست؟ ویدا کجاست؟ سرش درد میکرد. منم گفتم یه خورده استراحت کنه. تو اتاقشه. هنوز مریض احواله؟ بذار خودم برم صداش بزنم. یه چیزی بخوره بهتر میشه. ای بابا شما بشینین، میرم صداش میزنم. بفرما. خودش اومد. بیا دخترم. برات غذا بکشم؟ آره؟ خانم چرا میپرسی؟ بکش واسه گل دخترم. هر چقدرم ناراحت باشی باید غذا بخوری، چون نیاز به انرژی داری. اگه غذا نخوری بدنت ضعیف میشه. بیا دخترم، بیا دهنتو باز کن. آفرین، زود باش. آره مامان. بخور دخترم. ویدا بخور دخترم. ویدا یه لقمه بخور به خاطر من. قربونت برم. مامان برات چای آوردم. ممنونم، بذارش اینجا. بگیم ببینم حالتون چطوره؟ خوبم دخترم، به خاطر من اینقدر نگران نباش. مامان همیشه سلامت باشین. برای شما نگران نباشم برای کی باشم؟ راستی دخترم به داداشت زنگ زدی؟ آره زنگ زدم، با هم صحبت کردیم. حالتون رو پرسید. تو که بهش نگفتی دوباره مریض شدم؟ آره؟ خب این که مشخصه، من نمیتونستم دروغ بگم. من بهش واضح گفتم که بعد رفتن شما مامان همش تو رخت خوابشه. جدایی و ناراحتی از شما مامانو مریض کرده. تو چقدر حرفای بی خودی میزنی. اون بیچاره تو کشور غریب تنهاست. تو هم بیشتر نگرانش کردی. تو به من اینو بگو که چقدر مونده که دانیال دوباره برگرده؟ از رفتن داداش که هنوز 1 سالم نمیگذره. آره، این همه وقت گذشته، بقیه‌اش هم میگذره. اما تو تعطیلات میاد نه؟ معلومه مامان، همین که داداش تعطیلات شروع بشه اول از همه میاد دیدن شما. خیالتون راحت باشه. میدونی این بار که واسه تعطیلات بیاد من با آیزا نامزدش میکنم. این که خبر خیلی خوبیه مامان. پس یه کاری میکنیم، من گوشیمو میارم با داداش تصویری حرف بزنیم. باشه، منم سر و صورتمو درست کنم. برو بیار. چایی بخورم چیکار کنم؟
خدا صحت و سلامتی بهش بده. پسرم خیلی زود موفق و سربلند برگرده. ببینم تو اومدی؟ خیلی خوب، بیا اینجا بشین حرف میزنیم. باشه. اون نباید بفهمه که من مریضم و تو بی خودی نگرانش میکنی. چیزی نمیگم. خیلی خوب، بیا این برتر. آره. سلام علیکم مامان، چطورین؟ بدون تو خیلی ناراحتم. روزا اصلا نمیگذرن. حال منم همینطوریه مامان جان. خیلی خوب، منم اینجا هستم. با تو که 24 ساعت حرف میزنم آخه. فقط حرف میزنیم، حضوری که نمیبینیم. اونم میبینیم. چند روز دیگه تعطیلاته، میام. واقعا؟ کی میای؟ خیلی زود مامان. این بار که اومدی نامزدت میکنم. شنیدی؟ نامزدی من؟ آخه با کی؟ بیا، یه جوری داری حرف میزنی انگار هیچی نمیدونی. با آیزا نامزدت میکنم دیگه. تو میدونی زنداداش نفیسه هر بار حرفش رو پیش میکشه. خیلی بد میشه دیگه. گفتم این بار تاریخ نامزدی رو تعیین کنیم. نه این حرف رو لطفاً فعلا نزنین. چرا داداش؟ نکنه تو آمریکا از دختری خوشتون اومده؟ نکنه ازدواج کردی؟ میخواین بیارینش اینجا؟ نه رافه، این چه حرفیه میزنی؟ چیز بدی نگفتم، دارم ازتون میپرسم. همچین چیزی نیست. پسرم، تو که خودت از بچگی از آیزا خوشت میومد. مامان، این چیزا کاملا درسته ولی فعلا در مورد این اصلا نمیخوام حرف بزنم. ولی تو کی حرف نزنم پسرم؟ اونا خانواده دخترن و منتظر نشستن. مامان، من میخوام فعلا رو درسام تمرکز کنم، همین. وقتی برگشتم با آرامش راجع به این موضوع صحبت میکنیم. باشه حتما. به سلامتی برگردی عزیزم، بعد حرف میزنیم. آره حتما. من برم حاضر شم، باید برم بیمارستان، بعدا حرف میزنیم. خداحافظ. مراقب خودت باش پسرم، به خدا میسپارمت. مرسی مامان. خداحافظ داداش. قربونش برم پسر عزیزم. بیاین صابونه بخورین، حاضره. صبحونه نمیخورم، فقط چایی. چرا نمیخورین؟ از دیشب تا حالا ناخوش احوالم. یه جوری به نظر میاد انگار سینم سنگینه. نکنه از قلبتونه ها؟ نه، اون خوبه، فقط یکم نگرانم. تلفن. بله وجاهت، چی شده؟ قراردادمون چی شد؟ چی؟ باشه میام. چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ شاید خدا بازم میخواد امتحانمون کنه. یعنی چی؟ راستشو بخوای چند ماه بود که داشتم روی یک پروژه کار میکردم، ولی این پروژه هم رد شد. خدا نخواست. خدای من، اما چطور ممکنه؟ چرا؟ حتما یه دلیلی داره. فعلا باید برم. ببینین، مراقب خودتون باشین و خیلی نگران نباشین. خدایا خودت مشکلاتمون آسون کن. مامان، چی شد؟ بابا هنوز نیومده؟ نه، نمیدونم کجا مونده.
گفته بود که امروز دیر میکنه. بهش زنگ زدی؟ دخترم بهش زنگ زدم اما گوشیش خاموش شده. خب به دفتر زنگ میزدیم. به دفترم زنگ زدم ولی هیچ کس جواب نمیده. باشه مامان، نگران نباشین، منم الان زنگ میزنم. چی شد؟ جواب نمیدن؟ به گوشیش زنگ بزن. جواب نداد؟ خدایا. بابا هیچ وقت بی فکر نبودم میشه خبر میداد. مامان لطفا نگران نباش، بابا زود میاد. دخترم از طرف بابات نگرانی من هیچ وقت تمومی نداره. نمیتونم آروم باشم. تقریبا 1 ساله که سائم از پیشمون رفته، اما تو این 1 سال هیچ وقت غم از چشمای بابات دور نشد. اون که حتی به کارم دل نمیده، واسه همین تو کارش هی ضرر پشت ضرر میده. مامان، با گذشت 1 سال غم از دست دادن عزیز کم نمیشه. این اون زخمیه که به مرور زمان حتی عمیق‌ترم میشه. 1 سال میشه که سائم نیست و تو این 1 سال ما چه رنج‌هایی که نکشیدیم. آواره خونه ها شدیم، هی خونه عوض کردیم، اما زخم جدایی از سائم اصلاً خوب نمیشه. خدا به خیر کنه. خیلی دیر شده، هنوز نیومده. اون هیچ وقت انقدر بی خبر نمیذاشته. مامان لطفا نگران نباشین، گریه نکن، الان بابا میاد. دلم خیلی داره شور میزنه بیداد، خیلی شور میزنه. بابات قبلا هیچ وقت همچین کاری نکرده بود. نمیدونم کجاست. مامان امروز که بابا بیاد من باهاش رک و واضح حرف میزنم. یا بذاره من تو دفترش کار کنم یا یه جای دیگه کار بگیرم. حالا که دیگه میتونم کار کنم. هر وقت بابات اومد باهاش حرف بزن. حالا برو وضو بگیر و نماز بخون، براش دعا کن. آره مامان، تا اون موقع بابا هم میاد. تو برو وضو بگیر، منم میام. باشه. بابا در زنگ میزنه. الو الو. بله آقا وجاهت. بده به من. الو، شما کجایین؟ بله. چی؟ کجا بیمارستان؟ چی شده؟ حمله قلبی؟ آره خیلی ممنونم. مامان دوباره سکته قلبی کرده. ویدا باید بریم همین الان، بریم بیمارستان. بریم دخترم، بریم الان، باید بریم بیمارستان. باشه بریم. باشه مامان.
الو مامان، بابا چطوره؟ اون خوبه دخترم، خوبه. خدا رو شکر. الان میتونه حرف بزنه؟ میخوام باش حرف بزنم. نمیشه دخترم. ببین اون الان خوبه، اما دکتر از حرف زدن منعش کرده. آره. که اینطور؟ من بیام بیمارستان؟ نه الان نیازی نیست که بیام. اما مامان الان بابا بیمارستانه و شاید بهم نیاز داشته باشه. نه دخترم، من اینجا هستم، خدا کمکمون کنه. تو فقط دعا کن. خب دخترم مواظب خودت باش. تو خونه بشین، هر کیم که در زد به روش باز نکنی. باشه مامان؟ باشه. برو دخترم، مواظب خودت باش. خداحافظ. جاوید چطوره؟ ما همه تلاشمون رو داریم میکنیم، شما براش دعا کنین. الو؟ چی شده؟ بیمار قلبیه؟ پس اورژانسیه. باشه منم الان میام بیمارستان. باشه خداحافظ. چی شده اسکندر؟ بیمار اورژانسیه؟ مامان ما دکترم مثل سربازاییم دیگه. ما هم همیشه باید آماده و حاضر باشیم. آره درست میگی پسرم. من که تو حسرت اینم که 2 دقیقه کنارت بشینم. از وقتی از انگلیس برگشتی سرت شلوغه، همش تو بیمارستانی. مادر من چرا آخه ناراحت میشی؟ شب که از اونجا برگشتم میشینیم و با هم یه عالمه حرف میزنیم. باشه؟ موفق باشی پسرم. ممنون. خب مامان خداحافظ. به سلامت پسرم. فعلا بابا. پس شب زود برگرد خونه. غذای مورد علاقت رو درست میکنم. شام دوره هم باشی. چشم مامان جون، خودمو میرسونم. فکر میکنم که فوت کرده. ولی به نظرم یه بار دیگه تلاش کنیم. مطمئناً بیهوده است. فقط بیا یه بار دیگه تلاش کنیم. خیلی خوب. من که گفتم بر نمیگرده. نبض داره. خدا رو شکر. خدا رو شکر. به معجزه باید باور داشت. بهت گفتم یه بار دیگه باید تلاش کرد. حواستون باشه. وضعیتشو مرتب برام چک کنید. یه بیماری زمینه‌ای هم داره، باید پروندهشو بخونه. پروندهشو میخونه. نمیدونم داداش سرش خلوته یا نه. ببخشید شما میدونین دکتر کجا هستن؟ ایشون توی آیسیو هستن. باشه خواهش میکنم. وضعیت شوهرتون هنوزم بحرانیه، ولی ما تلاشمونو میکنیم که زود خوب شه. تو این وضع باید عملش کنیم. عمل؟ کی عملش میکنین؟ معلومه هر چه زودتر بهتر. شما باید حساب بیمارستان و هزینه ها رو پرداخت کنین تا عمل رو انجام بدین. آقای دکتر هزینه هاش چقدر میشه؟ ایشونو ببرید حساب داری تا راهنماییشون کنه. با من بیاین. چشم. وسایلتون رو بردارید. داداش. آیزا تو؟ آره من. گفته بودین با هم شام میخوریم. تو خونه مامان بابا منتظرن. معذرت میخوام آیزا، فراموش کردم. تو یه کاری کن، به مامان زنگ بزن و بگو شما حاضر کنه. من یه کاری دارم، زود میام خونه. داداش واقعا که؟ زود میام. بگیر بکش. خب آقای دکتر، فکراتو کردی؟ تا کی میخوای تو بیمارستان بقیه کار کنی؟
آره اسکندر، منم میخواستم همین سوالو بپرسم. این همه تو خارج درس خوندی و زحمت کشیدی که بیای بیمارستان مردم کار کنی؟ ما آرزو داشتیم که تو بیمارستان خودتو بزنی. من شما رو به آرزوتون میرسونم، اما نیاز دارم یه چند وقتی اینطوری کار کنم. کار؟ ولی داداش تو بیمارستان خودت هم میتونی کار کنی نه؟ خواهر گلم، این جایی که کار میکنم بیمارستان خیلی بزرگیه و تقریبا روزانه هزاران بیمار میاد و میره و بخش جراحیشم خیلی خوبه و میتونم خیلی چیزا یاد بگیرم. میخوای بگی شما هنوزم جراحی بیمارای بقیه رو میبینین و ازشون چیزی یاد میگیرین؟ اون که نیتش پاک باشه یادگیری براش مشکلی نیست. و محض اطلاع شما باید بگم که من اومدم اینجا که بتونم به مردم کشور خودم خدمت کنم. آره، یا بنده خدایی هم مثل تو رفته آمریکا تا دوباره بیاد و خدمت کنه. ببینیم اون چی کار میکنه پسرم. از کی داری حرف میزنی؟ دانیال؟ آره، دانیالم خیلی مردم دوسته. اونم دوست داره به بقیه مردم کمک کنه. نمیخواد مثل دکترای دیگه فقط واسه پول کار کنه. به نظر من که تو الان منتظر اونی تا دوباره برگرده و با هم یه بیمارستان بزنیم. درسته یا نه؟ آره درسته بابا، قصدم همینه. داداش قرار بود بیمارستان شما رو من طراحی کنم، فراموش که نکردی. آها، پس میخوای همه هنراتو تو بیمارستان ما یه جا خرج کنی؟ داداش باشه، غذاتونو بخورید. با فروش این زنجیر و انگشترم طلا فروش فکر نکنم پول زیادی بده. بانک، اما این همه پول گرفته. تو بانکم فکر نکنم بیشتر از 30-40 هزار روپیه باشه. خدایا چی کار کنم؟ مامان، اینم هست. نه دخترم، این مال توه. مامان، تو دنیا برای من مهمتر از بابا هیچی نیست. من این چیزا رو نمیخوام، فقط بابامو میخوام. بگیرین لطفا. دخترم، این طلای عروسیته. مگه ما به جز این چی بهت دادیم؟ عروسی؟ من دیگه هیچ وقت عروسی نمی کنم. चाहत तू मेरी पहली पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले